سلام به همه. امیدوارم عصر خوبی براتون شروع شده باشه. امروز غذای زبان داریم و کله پاچه، ولی من کله پاچه رو ویدیوش نکردم، ولی یه دونه از زبان ها که میخوام ساندویچش کنم مثل ساندویچ های ایران. اول از همه من پوستایی که اضافه داره، چربیاش و قشنگ اینا رو همه در آوردم و گذاشتمش تو آب و نمک و سرکه سفید تقریبا دو سه ساعت. بعد از اون من درش آوردم، خشکش کردم و با دستمال قشنگ تمیزش کردم. هیچ نباید که خونی چیزی روش باشه که بعدين بوی نحس نده. بعد که از سرکه و اینا درش آوردم، گذاشتمش روی سینی و تفتش دادم با روغن گذاشتم و ادویه هاش از زردچوبه و فلفل سیاه خشن من استفاده کردم و این باید هی به همش بزنین که قشنگ باید تفت بخوره و یه دست، یعنی خوب این ادویه ها بره توی این زبانه که بوشم بگیرین. و بعد حتما از نمک همیشگیم بعدن استفاده کردم و بین بهتون بگم 2 تا 3 ساعت با این کله پاچه گذاشتمش. قشنگ پخت، ولی از آب جوش حتما باید شما استفاده کنین. آبتون نباید سرد باشه و 5 دقیقه اول خیلی مهمه بچه ها. حتما کفی که میاد روش این کف رو بگیرین و بعد درش میارین و میذارینش یک کمی که سرد شد. بعد تیکه تیکه میبرین به هر جوری که شما دوست دارین، هر نوعی دوست دارین که بعدن که میخواین بذارینش تو ساندویچ. ولی خوب باید حتما با کره یه ذره میتونین با کره باز تفتش بدین و پیاز میتونین اینجا بذارین باهاش و ادویه باز دوباره اضافهش کنین اگه خواست. من کره ریختم و یه خیلی کم روغن و بعد گذاشتم با زعفران یه ذره دم بکشه که مثلا این زعفرانه و این کرهه بره توی خود این طعمش خیلی تاثیر میذاره که وقتی ساندویچش میکنین. بعد ریشش میکنین و میذارین تو نونایی، هر نوع نونی میشه، نون لواش میشه، نونای لیبه برد میشه، نونای عربی میشه هم با برنج خورد، حالا هر جوری شما دوست دارین. و ازتون میخوام مثل همیشه حمایت کنین، ممنونتون میشم. من معمولا این روزا هر روز دیگه لایو دارم، الان 1-2 ماهه و ازتون میخوام اگه دوست دارین بیان بنویسین ماری علی، میتونین بیاین تو دایرکت توی لایوم روزای دوشنبه و جمعه ساعت 6 یا 7. بقیه روزا یا 8 یا 9. هر روز من لایو دارم. مثلا روزای چهارشنبه و پنجشنبه